تو این جلسه میخوام جدیدترین مدل هوش مصنوعی گوگل رو تو معرفی کنم و با یک پروژه استارتاپی کاملی راه اندازی بکنیم. مثل دیجیکالا 0 تا 100 رو انجام میدیم، از پنل ادمین تا صفحه پرداختش، بسیار کامل و جامع. سلام و درود دوستان. تو این جلسه میخوام در رابطه با جدیدترین مدل جمینای صحبت کنم، مدل جمینای 3 پرو پریویو که جدیدترین اثر جمینای و مدل درجه 1 گوگل هست که تا این لحظه که دارم باهاتون صحبت میکنم جزو قوی ترین تکنولوژی های طراحی اپلیکیشن ها و وب اپ ها با AI هست و بسیار هوشمندانه و خلاقانه UI رو طراحی میکنه و دقت بسیار خوبی داره. با همین پرامپت های معمولی و ساده‌ای که بهش میدید، با اون فارسی هم که باش صحبت میکنین، اون به راحتی متوجه میشه و تا انتها کارتون رو انجام میده، نصف کار نمیکنه. بسیار خوب و توانمنده. این سیستم هایی که این پایین میبینید و اسم برده از جمله نانو بنانا، سیستم مکالمه ای یا تولید صوت، سیستم انیمیت سازی تصویر توسط ساخت ویدیو، در واقع این توی ویدیو این کارو بکنه، گوگل سرچ و خیلی چیزای دیگه، حتی گوگل مپ میتونید از این استفاده بکنید و بسیار قدرتمنده. یعنی توی اپتون میتونید از تمام این توانایی های گوگل استفاده بکنید که یک قسمتی از کار رو این مثلا انجام بده. حتی اگر بخواید میتونید یک گالری درست کنید، یک گالری هوش مصنوعی، تصویر خودتون رو بهش بدید، این رو عرضه کنید به کاربرها که بگید هر کس تصویر خودش رو بهش بده و یک تصویر خلاقانه آتلیه‌ای تحویل بگیره. بسیار عالی، درجه یک عمل میکنه. تو این قسمت هم که اکسپلورش هست، نمونه گیم های تیریدیش رو میبینید که بسیار تو این قسمت هم خوب عمل کرده. فوق‌العاده هست این مدل و بریم که باهاش یه نمونه پروژه خوب انجام بدیم. خب دوستان، تو این قسمت میخوام یه روشی بهتون یاد بدم برای طراحی قالب یک سایت موفق. فرض کنید شما یک سایت موفقی رو میشناسید، مثلا من میگم دیجیکالا. میخواید از قالبش یه استفاده‌ای بکنید، یک ایده‌ای بگیرید برای طراحی وب اپتون با هوش مصنوعی. من یه روش بهتون یاد میدم، ممکنه کمکتون بکنه. روش جالبیه. الان میاید داخل سایت اصلیش که الان دیجیکالا هست، یه اسکرین شات من از صفحش میگیرم و این رو ذخیره میکنم توی دسکتاپم. بعد وارد سایت فیگما میشم. فیگما کار تخصصیش اینه که طراحی یو آی، طراحی ظاهری چه سایت، چه وب اپلیکیشن، چه اپلیکیشن موبایل انجام میده براتون. میتونید باهاش این کارو بکنید. خب تو این صفحه که وارد شدید میزدید قسمت میک. این طراحی مختلفی هست که خودش پیشنهاد میده. طراحی سایت میتونید انجام بدید، اپلیکیشن هم که نمونه یو آی این اینستاگرام رو اینجا میبینید. میتونید از این استفاده کنید. مثلا میخواید یه اپی مثل این اینستاگرام درست کنید، خب روی میک میزنید. این با استفاده از هوش مصنوعی میتونید طراحی یو آی انجام بدید. خب اون عکسی که انتخاب کردید، اسکرین شات گرفتید از صفحه اصلی سایت مرجعتون که من دیجیکالا رو انتخاب کردم، اینجا بهش میدید و ازش میخواید یک یو آی مثل این براتون طراحی بکنه. من یک نمونهشو دارم و دیگه مجدد شروع نمیکنم با طراحی این کار. یه همچین چیزی برای من ساخته. یک چیزی ساخته خیلی شبیه، البته اون قدم شبیه نیست، ولی خب اسلاید بارش و دسته بندیشو پیشنهاد شگفت انگیزش که شبیه همونه. یه همچین طراحی برای من انجام داده. خب میخوام الان از این استفاده بکنم. یه کاری که بهش گفتم انجام بده، من بهش گفتم که یه پرامپت دقیقی از این یو آی بهم بده. یه پرامپتی بهم داده تو اینجا، از اینجا تا اینجا. این رو من کپی میکنم داخل AI استادیوم، قسمتی که طراحی وب اپ داشت و نهایتاً شده این وب اپی که اینجا میبینید. اینو طراحی کرده برام. خب حالا بریم تست بکنیم، ببینیم این چیه و چه جوری کار میکنه، ببینیم چه امکاناتی داره، آیا واقعا شبیه پروژه هست، پروژه واقعی یا نه. خب دسته‌بندی رو اینجا میبینید که قسمت محصولات رو میزنم، میبینید کل محصولات رو اینجا آورده. من دسته‌بندی رو میخوام تست بکنم، لپتاپ، هدفون، دسته‌بندی ها اینجا کار میکنه، موجود هست. این فیلتراش هم خیلی تمیز و واقعی کار میکنه. صفحه لاگینش رو بریم چک بکنیم.
صفحه لاگینشه که میتونید ثبت نام بکنید یا هر کاری دیگه. برمیگردم، حالا بعدا با صفحه لاگینش هم کار دارم. صفحه علاقه‌مندیش این که میتونم این رو انتخاب بکنم یا خارجش بکنم. بازگشت به فروشگاه میزنم. حالا مثلا یه دونه محصول رو به چیزی هم توجه بکنید، این قسمت هایی که کالاهایی که نداشته باشه رو زده ناموجود و سبد خریدش غیر فعاله. اینا همش نکات فنی مهمه. مثلا اینو من زدم افزودم به سبد، میرم تو سبد خرید، میبینم که توی سبد خریدم هم هست، میتونم تعدادش رو کم و زیاد بکنم. حالا فرض میکنیم این مجبورش هم شده 150 میلیون تومان هر چیزی که هست. میرم ببینم فرآیند خریدم داری یا نه. خب از یه سری اطلاعات میخواد. ببینید ما 3 تا گام باید انجام بدیم تا پرداختمون تموم بشه. الان توی مرحله اطلاعات ارسالی. خب من یه اسم بهش میدم، یه شماره فکر کنم باید یه چیز شبیه شماره واقعی باشه تا بپذیره. استانم ببینید استانها رو هم اینجا داره، نام شهر و آدرس هم یه چیزی میزنم. شماره موبایل رو بذار ببینم الان کار میکنه. بعد الان رفته توی قسمت پرداخت. میبینید که وصل شده به یک شاپرک. البته این شبیه سازی صفحه پرداخت، یعنی واقعی نیست، ولی خب شما میتونید فکر میکنم باید احراز هویت بکنید توی شاپرک یا هر چیز دیگه ای، سیستم دیگه که بخواید، یا مثلا زرین پال. بعد از اینکه احراز هویت کردید برای خودتون و شماره حساب اون چیزا بهش دادید، فکر میکنم یه لینک بهتون میده. با استفاده از اون لینک میتونید این رو وصل کنید به سایت خودتون. این کارم میتونید بکنید، محدودیتی برای این کار ندارید. خب میذارم روی پرداخت و برنمیگرد به صفحه اصلیش. من یه کار دیگه میکنم، ریلود میکنم، میرم تو انیمیشنی هم اینجا داره. اینجا میتونید لوگوی خودتون رو بذارید، حالا هر چیزی که اسم فروشگاه آنلاینتون باشه میتونید استفاده بکنید. از صفحه جزئیات محصولات هم بریم چک بکنیم. میبینید که صفحه کامل داره. میتونید توی واتساپ هم حتی این وصل میشه. واتساپشو میزنم. این واتساپ این شکلیه که یه شماره من بهش دادم، شماره خودم رو بهش دادم، وصل میشه به شماره واتساپ خودم. بعد اینجا دسترسی میخواد که واتساپ دسکتاپ منو باز بکنه و لینک که بزنم خود واتساپ رو باز میکنه. این وصل میشه به شماره من و از اون طریق خود محصول و لینک محصول رو میاره برای توضیحات. این برای اینه که کاربر اگر سوال در رابطه با محصول داشت مستقیم وصل شه به واتساپ و در مورد محصول مثلا بیاد یه سوالی یا یک صحبتی با شما بکنه. کاربردش اینه. خب میرم توی صفحه اصلیش، بریم بقیه جاش هم تست بکنیم ببینیم چه امکاناتی داره. بک‌گراندش هم توجه بکنید تم دریا داره، یه جوری انگار لایوه. و اینم محصولات دیگهش و خیلی چیزای دیگه. قسمت چت داره. حالا من یه سوالی میپرسم، مثلا بهش میگم سلام، ببینم اصلا کار میکنه یا الکیه. نوشته سلام روزتون بخیر، چطور میتونم کمکتون کنم؟ بیم یه کاری بکنیم. یه مثلا اینو اسم شما کپی میکنم، رفت وارد خود صفحش، اینو کپی میکنم اینجا، میگم قیمت این چنده. ببینم آیا دسترسی داره به محصولات، اصلا محصولات متوجه میشه یا نه. میشه قیمتش 12,500,000 تومنه که همینجا میبینید هم قیمت هم هست. پس پشتیبانیش هم به خوبی داره برامون کار میکنه. پس تو اینجا ایرادی به اون صورت نمیبینیم و خیلی خوب و تمیز میبینیم که داره کار میکنه. اسلایدش هم که هر چند ثانیه عوض میشه. خب حالا بریم قسمت ثبت نامش. حالا این نکته من اینجا دارم، اینجا نوشته ادمین هم داریم برای این کار. من این ادمین رو کپی میکنم، یوزرنیم پسوردش ادمینه. حالا ببینیم به ادمینه چه امکاناتی میده. کل محصولات رو، قسمت مدیریت محصولات وجود داره. این کل محصولات رو اینجا برای ما قرار داده. البته این تمام جزئیاتی هست که من خب فارسی بهش گفتم اینم اضاف کن اینم اضاف کن که اونم اضاف کرده. یعنی به این شکل، این چیز عجیبی هم نیست. کل محصولات اینجا هست و شما میتونید میزان فروشش و جزئیاتش رو اینجا ببینید. اینجا میتونید توی تلگرام ارسال بکنید، توی واتساپ ارسال بکنید کل اون حالا دیتای محصول رو. حالا این تلگرامه باید وصل بشه به یک ربات تلگرامی. الان فعلا قصدم این نیست که در رابطه با ربات تلگرام صحبت بکنم. حالا یه جلسه در رابطه با ربات تلگرام توی فروشگاه و فلان کار تجاری در موردش صحبت میکنیم، ولی فعلا کارم بحثم این نیست. توکن ربات بهش دادم به اضافه آیدی چت خودم.
که از طریق ربات به چت شخصی من پیام میده که این محصول این ویژگی‌ها رو داره، این قد فروخته و این جزئیاتشه. کاربردش اینه در واقع. واتساپ هم که همین اتفاقا برای واتساپ خودم میفته. این دیتاش به این شکل هست و شما اینجا میتونید مثل یک ادمین توی وردپرس اگر ببینید که ادمینی وجود داره که دسترسی به دیتاهای سایت داره، میتونه تغییرش بده. من روی ویرایش که بزنم اینجا میتونم کل دیتامو تغییر بدم. حالا اگر بخوام محصولی اضافه کنم اینجا قشنگ میتونم اضافهش بکنم. مثلا میگم کرم صورت، یه قیمت از من میخواد، من یه قیمت اصلی بهش میدم، مثلا میگم 1,000,000 تومان. خب بعد اینجا بهش میگم 10% تخفیف میخوام بدم. خودش خودکار حساب کرد و گفت قیمت نهاییش رو میزنم 900,000 تومان. این برای چه خوبه؟ برای جاهایی که قیمت اصلی بهش میدید یه خط میزنید روش و قیمت نهایی هم زیرش مینویسید که مشتریهای بیشتری جذب کنید. دسته بندی اینجا بهش میدید. موجودی انبار مثلا میگم 2 تا. اونا که ستاره داره باید حتما واردش کنم. لینک تصویر میخواد. خب این لینک هم میخواد برای یه تصویر اون محصوله. من میرم توی همین دیجیکالا یه تصویر فرضی میخوام دیگه، حالا فرق نمیکنه، حالا کرم نباشه، یه چیز دیگه باشه. میام یه محصولی مثلا اینو باز میکنم، میخوام یه لینک مستقیم تصویر داشته باشم، هدفم اینه. فعلا نه، این رو کپی ایمیج لینک میزنم، اینجا پیستش میکنم ببینم لینک مستقیمه. بله لینک مستقیم این تصویر است. این لینک رو اینجا بهش میدم. الان یه توضیحات میخواد به اضافه ویژگی‌های فنی که ستاره هم نداره. من یه ویژگی گذاشتم براش به اسم تکمیل با هوش مصنوعی. این رو روش کلیک میکنم. حالا ببینید چه اتفاقی میفته. بله توضیحات رو خودش اضافه کرد، یعنی با توجه به این عنوانه رفت یه سری دیتا برای من نوشت، چون محصولاتی که میذارم یه سری دیتا میخواد که حالا من فرصت ممکنه نکنم بشینم تک تک جزئیات توضیحات رو برای هر محصول بدم. یه ویژگی‌های فنی هم میخواد که با فرمت جیسون جا نوشت. خب حالا کار من تموم شده، ذخیره میزنم، محصول ما اینجا اضافه شد. خب حالا برم توی فروشگاه ببینم آیا بله ببینید اینجا دقیقاً اون محصول اضافه شده. اینه که میگم قدرتمنده، یعنی قسمت‌های مختلفش قشنگ به هم دیگه وصله و شما میتونید جزئیاتشو ببینید. حتی صفحه جزئیاتش هم اینجا هست که اون توضیحاتی هست که بهش دادم. اینم فرمت جیسون، حالا اطلاعات فنیش بود که اونجا داشتم. افزودن به سبد اینجا میتونم بزنم در جا خرید. یعنی به این راحتی من میتونم به اون دیتا دسترسی داشته باشم. پس وقتی که اون فروشگاهتون رو ساختید بهش بگید که یه قسمتی هم برای پنل ادمین بسازه براتون به این شکل. روی مدیر سیستم میزنم که برگردم به پنل خودم که این دکمه جواب نیست و این دکمه بزنم. بله به همین راحتی میتونید هر چقدر خواستید اینجا محصول اضافه بکنید و فروشگاه خودتون رو راه اندازی کنید و این تنها سیستمی هست که دیدم به این قدرت میتونیم باش کار بکنیم و این رو میتونیم بریزیم رو هاست و شروع کنیم به کار کردن باش. خب بریم مدیریت سفارشات ببینیم چیه. تمام خریدها و فروشها، در واقع خرید محصولات سایتمون منظورم هست، تمام اون محصولایی که داریم داخل سایتمون خریداری بشه اینجا نتیجهش رو خواهیم دید برای پشتیبانیش و خروجی اکسل هم حتی میتونیم اینجا دانلود بکنیم. مدیریت رو داریم، میتونید مثلا یک کاربر بهش اضافه بکنید بذاریش مدیر، مثلا یه نفر رو میخواید بهش دسترسی ادمینی بدید میتونید اینجا بهش بدید. هر کسی هم خواست مجبورش کنید که حتما ثبت نام بکنه، شماره موبایلش هم اینجا داشته باشید. ببینید چقدر جالب و هیجان انگیزه. خب حالا یک قسمت دیگه من اضافه کردم، اینم بهتون نشون بدم، بهینه‌سازی تصویر. اینجا از من یه تصویر میخواد، مثلا همون تصویر این من سیو میکنم توی دسکتاپم و میرم برای بهینه‌سازیش. فرض میکنید شما یه فروشنده جنسید، خب از جنستون توی خونه عکس گرفتید اما کیفیت لازم رو نداره، با چیکار بکنید؟ من اومدم هوش مصنوعی اینجا براش تعریف کردم که فکر میکنم جمنای 2.5 فلش باشه اگر اشتباه نکنم برای تولید تصویرش. این از من یه تصویری میخواد، تصویر یه محصول میخواد. من روش کلیک میکنم توی دسکتاپ این محصول رو بهش میدم. فرض میکنم یه عکسی هست که با گوشی گرفتم و بک‌گراند خوبی نداره و تصویر خوبی نداره، اینو بهش میدم. یه پرامپتی هم اینجا فرضی هست که میتونم تغییرش هم بدم. میذارم شروع بهینه‌سازی. این با هوش مصنوعی تبدیل میشه به یک تصویر بهینه‌تر و با کیفیت‌تر و استانداردتری. حالا اگر اون تصویر خوب نیست این پرامپت رو باید عوض بکنید، مشکل از هوش مصنوعی نیست. حالا بریم ببینیم چیکار میکنه. بله کمی کیفیت تصویر یه مقداری، البته کیفیت تصویر بد نبود ولی خب بازم به نظر میاد یه مقداری بهتر شد. دانلود تصویر رو که بزنی تصویر توی
سیستم خودتون دانلود میشه و میتونید ازش استفاده کنید. خب یه بار دیگه من پرامپت رو تغییر دادم و بریم روی شروع بهینه‌سازی بزنم ببینم آیا تصویر بهتری نصیبم میشه یا نه. چون میخوام خروجیش یه چیز خاص و درجه 1 باشه که برای تبلیغ بتونم ازش استفاده بکنم. البته معمولا توی محصولات بک‌گراند سفید و طراحی این شکلی هست که تو وقتی که دیجیکالا از این استفاده کرده حتما چیز قابل قبول و خوبی است. خب میبینید که تصویر این شکلی شده و خیلی قشنگتر و جذابتر هم به نظرم شده. شاید حالا اینکه دانلود شد من میتونم البته اون قسمت لینک تصویر مستقیم رو میخواد. شما اگر هاست داشته باشید این تصویری که الان دانلود شد رو میذارید داخل هاست، یه لینک پیوندی بهتون میده که لینک مستقیم این تصویری هست. اون لینک رو میدید به همین قسمتی که ازتون لینک میخواست. افزودن محصول اینجا لینکی میخواد، لینک مستقیم اون تصویر است. روشش اینه در واقع. یا میتونید یه کار دیگه هم بکنید، میتونید این قسمت رو اصلا چرا لینک تصویر شما بگید دیگه فضایی بذار برای آپلود تصویر، مستقیم آپلودش کنید. این کارم میتونید بکنید، فکر نمی‌کنم مشکلی باشه. بسیار خوب، این سیستم بسیار قوی و قدرتمند رو ما طراحی کردیم و میتونید خیلی راحت ازش استفاده بکنید و مطمئن باشید که جواب میده. خب نکته دیگه‌ای برای تست این ندارم، فکر کنم تمام بخشا رو توضیح دادیم در واقع. فقط تنها چیزی که میمونه، حالا فرض میکنم بخواید از این استفاده بکنید برای اینکه این پروژه رو بذارید روی هاست خودتون. بیاید قسمت کد، این کل پروژه است خب که توسط جمنای ساخته شده. روی قسمت دانلود اپ رو کلیک بکنید، یه فایل زیپ بهتون میده. این فایل زیپ رو باز بکنید، شامل این فایل ها میشه. الان بهتون میگم که چیکار بکنید که بتونید این رو در واقع تبدیلش بکنید به یک، چون این فایل ها الان به این شکل روی هاستای PHP نمیتونید استفاده بکنید چون فرمتش Node.js هست. فایل TS که میبینید یا TSX پروژه‌ای هست که به زبان Node.js ساخته شده و پروژه های هاستای PHP از اینها پشتیبانی نمیکنن. اگر بخواید برای این فایل مستقیما هاستی تهیه بکنید، شما نیاز هست که VPS بگیرید. VPS میشه یک سیستم تمام عیاره، یعنی یک هاست ساده نیست. یه سیستم تمام عیاری که میتونید هر نرم افزاری که خواستید روش نصب بکنید، اونجا روش Node.js رو نصب میکنید و این رو بارگذاری میکنید و روش با یکی دو تا دستور ساده روی کامند ویندو میتونید این پروژه رو ران بکنید. یعنی به همین راحتی میتونید روی VPS هم این رو اجرا بکنید. خب حالا من فرض میکنم که شما VPS ندارید. خب چون VPS مقداری هزینه‌اش بیشتره، فکر میکنم بالای 1 تومن 2 تومن هست. هاستای PHP ارزون تره و هاستای PHP عموما از وردپرس ها پشتیبانی میکنه و سایت هایی که بر بستر PHP و HTML و CSS و جاوا اسکریپت. بنابراین این باید تبدیل بشه به اون فرمتی که اون رو بپذیره. فایل پروژه رو من انتقال دادم به یک پوشه خالی و اینجا اکسترکتش میکنم. اینجا cmd رو میزنم. خب ببینید دستور اصلیش اینه. اول که باید npm رو یعنی Node.js رو دانلود بکنید، این نصبش بکنید اول. حالا من میرم اینجا، این فضایی هست که نیو فولدر، فضایی هست که اون پروژه داخلش اکسترکتش کردم. من اول میرم این دستور رو میزنم ببینم. خب npm install رو میزنم تا شروع کنه به دانلود شدن npm. بسیار خوب، حالا میرم توی این قسمت npm run build رو اینجا پیست میکنم و اینتر. پروژهتون داره اکسپورت میشه به اون فایلی که میخواستیم. الان اگر ببینید توی فایل دیست، توی همون پوشه باید جزئیات باشه. خب فایل دیست رو ساخته و اینجا ایندکس رو دارید و که فایل HTML و assets که فایل جاوا اسکریپت. همین دوتا رو ساخته در واقع. خب اگر همجوری بازش کنم فایل باز نمیشه چون فایل HTML تنها نیست، این هم هست، فایل جاوا اسکریپت هم هست. مرحله بعدی کاری که باید انجام بدید اینه که این دوتا فایل رو باید زیپش کنید. حالا فرض میکنم هاست رو دارید، هاست PHP دارید. من این رو زیپش میکنم. خب فایل dist.zip فقط کافی این فایل روی هاست خودتون قرار بگیره. روی پوشه پابلیک HTML اگر قرارش بدید و اکسترکتش بکنید، هیچ کار دیگه‌ای به راه اندازیش نمیخواید. بلافاصله میتونید این پروژه رو توی آدرس دامنه خودتون که به هاستتون وصله پروژه رو ببینید و دقیقاً هم چیزی خواهد بود که اینجا هست. پس این فایل باید توی پوشه پابلیک HTML هاستتون بارگذاری بشه و بعد اکسترکت بشه. یعنی توی فایل پابلیک HTML باید یکی این فایل رو داشته باشید، یکی هم این فایل رو.
بعد از اون تو آدرس دامنتون که برید پروژه رو، همین وب اپ رو خواهید داشت. به همین راحتی کارتون انجام میشه. بسیار خوب دوستان، پروژه ما به انتها رسید. ما تونستیم 0 تا 100 تقریبا دیجیکالا رو بسازیم با استفاده از هوش مصنوعی جمنای که دیدیم چقدر قدرتمنده. حالا باز اگر سوالی بود حتما توی کامنت ها بپرسید، پاسخگو خواهم بود. و اینکه کانال ما رو هم توی یوتیوب سابسکرایب داشته باشید، هم توی تلگرام که آدرسش رو بهتون میدم، و در جریان باشید که یه تغییرات بزرگی قرار رخ بده توی برنامه کاری ما. از جمله یه سایت خواهیم داشت به زودی که همینم محض اطلاعاتون با هوش مصنوعی قرار طراحی بشه، با هوش مصنوعی جمنای قرار طراحی بشه. یا آکادمی هوش مصنوعی تخصصی قرار هم دوره بذارم، هم کلی پی دی اف های رایگان در رابطه با هوش مصنوعی و مقاله و پروژه و خیلی چیزای کاربردی. یکی از برنامه‌هایی که فعلا میتونم الان بهتون بگم دارم در مورد این جریان، بحث ترید، بازارهای مالی، فارکس و ارزهای دیجیتال که قراره تریدی ویو رو وصل کنیم به هوش مصنوعی و باشه پروژه خیلی جالب انجام بدید. برای که از اخبار جان نمونید توی کانال تلگرام ما هم باشید تا در جریان اخبار باشید. امیدوارم لذت برده باشید. موفق باشید.